دولت ها نامزدهای انتخاباتی هر یک دیگری را متهم می کنند. واکنش تند رئیس جمهور به برایند مناظره ای که دولت را مقصر وضع موجود می داند. روحانی می گوید نامزدها که از کره مریخ نیامدند، آنها خودشان هم در جمهوری اسلامی مسئولیت داشتند. سفیران مرگ در افغانستان غیر نظامیان را قربانی می کنند. 10 کشته در حمله مردان مسلح به کارمندان پاکسازی مین در هرات. چه کسانی پشت پرده حملات زنجیره‌ای در افغانستان هستند؟ سران 7 کشور صنعتی زیر یک سقف. بعد از 2 سال همه‌گیری ویروس کرونا، بریتانیا میزبان اجلاس گروه 7. چشم‌انداز آینده بعد از همه‌گیری ویروس کرونا، دغدغه پیش روی جهان. و حکمی که مادران دادخواه 26 سال انتظارش را کشیدند. قصاب بوسنی به حبس ابد محکوم شد. خون 8000 غیر نظامی روی دستان راتکو ملادیچ. وقت بخیر، بیننده امروز هستید با من شرار عزیزی. مناظره‌ای که با اتهام زنی و کلیگوی نامزدها به پیش رفت و در پایان با یک ترجیع بند در ذهن مخاطب رسوب کرد و آن اینکه گویا همه از وضع موجود ناراضی‌اند. نامزدهایی که بیش از 4 دهه عهده‌دار پست‌های کلیدی در کشور بودند، حالا انگشت اتهام را به سوی یکدیگر نشانه می‌روند و از وضعی که ایران 1400 دارد شاکی‌اند. در این شاخ و شانه کشیدنها دولت 12 هم بی نصیب نماند و نقد شد. نقدی که حسن روحانی را براشفت. حالا اوست که در مقام قضاوت قرار گرفته و نامزدها را به دروغگویی و توهین متهم کرده. روحانی تک تک نامزدها را مسئول وضع موجود دانست. مردانی که از کره مریخ نیامدند و گذشته ای در جمهوری اسلامی داشتند. مجتبی پور محسن گزارش میده. مناظره خواب‌آور نامزدهای تایید شده شورای نگهبان خواب روحانی را آشفته کرد. آقای صدا و سیما که سوال طراحی کردید، چرا در بحث اقتصادی جنگ اقتصادی رو نگفتی؟ او در مناظره دوم متهم به کمکاری شد. ما دولت‌های خواب‌آلودگی رو باش خداحافظی می‌کنیم. دیگر نامزدهای اصولگرا هم نوک انتقادات را به سوی دولت گرفتند. بیش از 3 دهه است عده‌ای بر اقتصاد مملکت خیمه زدند. حالا رئیس جمهور برای نظام جمهوری اسلامی نگران شده. به نظر من بدترین جفا در این انتخابات جفای به خود نظام هست. او از اینکه تمام کاسه‌کوزه‌ها را بر سر دولت شکستند ناراحت است. برجام بود که در سال 94 95 96 کشور رو در مسیر توسعه و تحول قرار داد. این در حالی است که نامزدهای تایید شده شورای نگهبان که هر کدام مسئولیت‌هایی در سطح کلان جمهوری اسلامی داشتند، حاضر نیستند نقش خودشان را بپذیرند. برجسته‌ترینشان ابراهیم رئیسی، رئیس قوه قضاییه. من سالهایی که تو قوه قضاییه بودم نسبت به هر حوزه‌ای که مسئولیت داشتم پاسخگو هستم، منتهی به میزانی که در اون حوزه بستیت داشتم، یعنی دستم باز بود. کسی که 4 دهه در دستگاه قضا صاحب مسئولیت بوده و اتفاقا در جنایات متعددی از جمله با عضویت در هیئت مرگ در کشتار هزاران زندانی سیاسی در سال 67 به قول خودش بستیت داشته، همو که در کارنامه‌اش اعدام‌ها و شکنجه‌های بسیاری دیده می‌شود. او هم امروز حاضر نیست مسئولیت عملکرد قوه قضاییه را بپذیرد. اعتراف به ناکارآمدی یک قوه در نظام جمهوری اسلامی. محسن رضایی که فرماندهی پرحرف و حدیثی در دوره جنگ داشت، در بیش از 2 دهه گذشته دبیر مجمع تشخیص مصلحت نظام بوده، منصوب ویژه رهبر جمهوری اسلامی، یکی از بازیگران اصلی راکت نگه داشتن تصویب لایحه FATF در مجمع. علیرضا زاکانی نماینده 4 دوره مجلس بوده و امیر حسین غازیزاده هاشمی نماینده 3 دوره جایی که مسئول قانونگذاری است. سعید جلیلی هم نماینده فعلی علی خامنه‌ای در شورای عالی امنیت ملی که تا قبل از سال 92 6 سال دبیر این شورا و رئیس گروه مذاکره کننده‌ای بود که قطعنامه‌های تحریمی شورای امنیت سازمان ملل نتیجه عملکردش شد. عمل کردی که حالا داد روحانی را در آورده. یک کلمه جواب بدید.
ما کشور رو از قطعنامه های سازمان ملل و فصل هفت خارج کردیم یا نه؟ رئیس جمهوری که آخرین روزهای کاریش را می‌گذراند، از نامزدها خواست به دستاوردهایش اذعان کنند. اولا تو این 8 سال یک تحولات بزرگ رخ داده. هیچ کس امروز نمیتونه بگه من طرفدار فیلترینگ هستم. به چه کرد این دولت تو این 8 سال؟ او سپس سراغ شعارهای مطرح شده نامزدها و شعارهای رنگارنگشان رفت. چقدر خانوما خوب شدن تو این چند روز. به باید حقوق خانوم‌ها، به احترام به خانوم‌ها، اقوام چقدر خوب شدن، اقلیت‌ها چقدر خوب شدن، شیعه و سنی چقدر با هم برادر شدن. این دسته از حرف‌های نامزدها تقریبا مشابه رفتاری است که روحانی در 2 دوره گذشته انتخابات داشت. او قول رفع حذف داد و رفع ممنوعیت صدای شجریان. اما قول او با شجریان دفن شد، هرچند صدای استاد آواز باقی ماند. اینترنت یکی دیگر از مسائلی بود که در مناظره مطرح شد. حرفایی که لج روحانی را در آورد. اینایی که تو دولت 11 رو در روی من، سینه به سینه من شده بودن، همه جور پرونده درست کرده بودن که باید این فیلتر بشه، اون فیلتر بشه، اون فیلتر بشه. حالا الحمدلله همه میگن ما طرفدار پهنای باندیم. این باند چقدر خوب شده اخیراً. این پهناش قبلا خیلی همه را اذیت میکرد، اخیرا این پهنا خیلی خوب شده. رئیس جمهوری که پهنای باند را دستاورد دولت خود میداند، سانسور اینترنت و قطع سراسری اینترنت کشور در آبان 98 را در کارنامه دارد. دولتی که نه توان مدیریت اقتصاد را داشته و نه حتی توانسته شیوع کرونا را مهار کند، سیاست خارجی را هم به گفته وزیر خارجه‌اش به میدان و فرمانده‌اش واگذار کرد و حالا کار را به جایی رسانده که به دلیل عدم پرداخت حق عضویت برای اولین بار سازمان ملل حق رأی ایران را تعلیق کرده. در 2 روز همه طرف‌های منازعه از رئیس جمهور تا نامزدهای مورد تایید شورای نگهبان در یک چیز اتفاق نظر پیدا کردند. عملکرد غیر قابل قبول جمهوری اسلامی. اینجوری که ما داریم میگیم همش خراب بوده. همش ایراد داشته. همش برخلاف اونی بوده که انقلاب خواسته، مردم خواستن. خب چیزی از این اصلا انقلاب همش همینه دیگه، انقلاب چیه؟ فقط شاید چون نمیتوانند یا نمیخواهند نام مسئول اصلی را بیاورند، گردن همدیگر میاندازند. مشتبه پور محسن، ایران اینترنشنال. همراه هستیم با محمد جواد اکبرین، روزنامه‌نگار از پاریس. خوش اومدیم به برنامه امروز جناب اکبرین. خب صحبت‌های آقای روحانی امروز تند بود نسبت به مناظره دیروز. فکر می‌کنین هدف اصلی این همه هیجان در گفته‌های آقای روحانی چی بوده؟ واقعا می‌خواست فقط از عملکرد دولت خودش دفاع بکنه یا به نوعی می‌خواست تنور انتخابات رو هم گرم بکنه؟ وقت شما بخیر. به نظر می‌رسه که با توجه به حجمه‌های یک طرفه‌ای که از طرف نامزدها صورت گرفت و امکانی به دولت داده نشد تا در تلویزیون از خودش دفاع کنه، آقای روحانی این فرصت رو مغتنم شمرد برای اینکه از کارنامه دولت خودش دفاع کنه. اما این دفاع هم ناکام هم دیر هنگام. چرا؟ به خاطر اینکه ببینید کسانی که به ایشون رأی دادن و مخاطبان ایشون در سراسر کشور سال هاست که ابهاماتی دارن، پرسش هایی دارن و اعتراضاتی دارن به وعده هایی که ایشون داد و محقق نشد. این ابهامات پاسخ نگرفت. نه تنها پاسخ نگرفت، وقتی اعتراضات بالا گرفت و به خیابان کشیده شد، این دولت در سرکوب اون معترضان همکاری کرد. بله، آقای روحانی امروز مردم رو و انصاف مردم رو به کمک طلبید در برابر این هجمه ها. ولی زمانی که مردم از شما کمک خواستن، وقتی شما مردم رو تنها میگذاری و نه تنها تنها میگذاری بلکه در سرکوبشون به سپاه کمک میکنی، امروز هم که شما از مردم کمک میخوای، هیچ کس صدای شما رو نمیشنوه و شما در دفاعت از کارنامه خودت در واقع ناکام میمونی و به ثمر نمیرسه دفاعت.
آقای اکبرین، امروز وزیر کشور هم به نوعی تلویحاً به فضای سرد انتخابات امسال اشاره کرد. البته خب انگشت اتهام رو هم به سمت ویروس کرونا نشانه رفت، گفتش که خب مساجد تعطیلن، دانشگاه‌ها تعطیلن و مردم کمتر در جلسات سیاسی شرکت می‌کنن. اما واقعاً فکر می‌کنین که با این اوضاع و این مناظره‌ها بالاخره انتخابات یک هفته مونده به برگزاریش، شما تحولی می‌بینید در مشارکت و اینکه واقعاً مشارکت بالا بره در این انتخابات؟ گرم شدن تنور انتخابات و تحول در مشارکت حداقل به دو تا چیز نیاز داره دیگه، یکی گذشته کاندیداها، یکی آینده روشن و چشمنداز روشن. کدوم یکی از این دو تا الان وجود داره؟ یعنی گذشته کاندیداها، مخاطب باید چیزی تو این گذشته ببینه که احساس کنه این آدم توان داره برای اینکه بره و در مقابل قدرت مطلقه و موانع داخلی و خارجی بتونه گرهی از مشکلات کشور باز کنه و شرایط بهتری ایجاد کنه. هیچ یک از این کاندیداها در گذشتهشون، در کارنامهشون چنین توانایی دیده نمیشه. ببینید، اگر در دوره‌های گذشته مردم میرفتن به یک نامزدی رأی میدادن، انتخابات‌هایی که آزاد نبود ولی رقابتی بود، به خاطر این بود که در کارنامه طرف یک اقتدار حقیقی یا یک اعتبار حقوقی میدیدن که میگفتن این اگر بره اون بالا میتونه در واقع به اصطلاح رایج ادبیات ما مویی از خرس بکنه و در خدمت مردم قرار بده. الان خرس رسما دستشون نشون داده، اعلام کرده که مو نداره، بکنید، و هیچ اجازه ای نمیده برای تغییر و اصلاح. در نتیجه اینا ناتوانن و در این ناتوانی هم امکان این که بشه این انتخابات گرمتر بشه دست کم من تصور میکنم وجود نداره. ممنونم از شما محمد جواد اکبر، این روزنامه‌نگار از پاریس. در آستانه انتخابات، اگر مایل هستید که بدانید که تفکرات شما به کدام طیف سیاسی نزدیکتر است، میتوانید به یک پلتفرم آنلاین جدید به نام ایران سنج مراجعه کنید. پلتفرمی که با پاسخگویی به 16 سوال به شما میگوید که در کجای طیف سیاسی ایستادید. احسان رجبی نگاهی کوتاه انداخته به عملکرد این نظرسنج. در آستانه انتخابات در ایران، بازار نظرسنجی ها بار دیگر داغ شده. پرسش های چون درجه محبوبیت نامزدها، میزان مشارکت احتمالی، موضوعات و مشکلاتی که نیازمند رسیدگی رئیس جمهور آینده هستند و سوالاتی از این دست. در این میان شرکت هلندی هیسکامپس به همراه شرکت تحلیل داده های استاسیس یک پلتفرم آنلاین با عنوان ایران سنج طراحی کردند که در آن شرکت کنندگان ضمن پاسخ به یک مجموعه سوالات می توانند مشاهده کنند که به کدام یک از 5 گروه اصلی تفکر سیاسی در ایران نزدیک هستند. شما می توانید به این پلتفرم مراجعه کنید و به پرسش‌هایی از قبیل دیدگاهتان در مورد انتخابات، ویژگی‌های رئیس جمهور، امکان انجام همه پرسی در ایران، ضرورت یا عدم ضرورت آموزش و پرورش یا بهداشت رایگان، دخالت نظامیان در سیاست و غیره پاسخ دهید. پس از پاسخ به این پرسش‌ها و تحلیل آماری آنها که توسط کارشناسان ایرانی و هلندی انجام شده، شما در یکی از این 5 دسته قرار می‌گیرید و می‌توانید نزدیکی یا عدم نزدیکی خودتان به دسته‌های دیگر را هم مقایسه کنید. تارنمای ایران سنج از چهارشنبه 19 خرداد کار خودش را درباره موضوعات روز شروع کرده. با 16 پرسش از کسانی که داوطلبانه در این نظرسنجی شرکت می‌کنند تا ببینند به کدام یک از آن 5 دسته نزدیکتر هستند. این سوالاتی بود که ما بر اساس تحقیقات و نظرسنجی‌های قبلی در ایران به اونها رسیده بودیم که در واقع مهمترین و جالبترین مسائل روز در ایران هم هستند. پاسخ دهندگان در پایان نظرسنجی جزئیاتی را مشاهده خواهند کرد از رویکرد مورد نظر گروه فکری که به آن تعلق دارند. به طور مثال درباره اینکه به چه روشی برای رقم زدن آینده سیاسی ایران اعتقاد دارند یا اینکه چقدر طرفدار تغییر یا حفظ وضع موجود هستند. آرش غفوری تحلیلگر سیاسی اینجا در استودیو همراه من هست که بیشتر توضیح بده راجع به این وبسایت. چی هست این پلتفرم؟ آیا سابقه داشته پیش از اینها هم که ما داشته باشیم یه همچین پلتفرمایی؟ و اگه کسایی مایل هستن الان این برنامه رو دیدن بخوان شرکت بکنن و ببینن به چه طیف سیاسی نزدیکترن، چجوری میتونن این کار انجام بدن؟ من شبیهش رو دیدم، حالا توی مدل خارجی زیاد داریم.
از این چیزهای شبیه اینی پلتفرمایی هستن که شما دماسنج شما، یعنی به شما میگن با دماسنج سیاسی، دماسنج سیاسی، حالا من بگم سیاسی هم سیاسی یا فکری که شما چجور فکر میکنین، به چه گروهی نزدیکتر هستین، یا بخشایی از جامعه که بیشتر به هم نزدیکترن چه جواب چه به پرسش‌ها چجوری جواب میدن. و ما این پلتفرم طراحی کردیم برای چند تا سال و این سوال‌ها رو از قبل داشتیم، یعنی تحقیق کردیم در موردش، اونها رو اومدیم کلاستر، یعنی طبقه بندی کردیم، خوشه بندی کردیم، قرار دادیم تو 5 تا خوشه که شما اگه به این سوالا جواب بدین میتونین بدونین که کجای به قول معروف چند چندین با خودتون، و اینکه شما میتونین ببینین که چقدر از هر کدوم از این المان‌های دیگه توی وجود شما هست. مثلا شما 70% از تایپ 1 هستین، 10% از تایپ 2، 20% از تایپ 3، حالا الی آخر. و در نهایت هم یک دماسنج داره که به شما مشخص میکنه شما سمت راست هستین یا سمت چپ هستین، که طرفدار وضع موجود هستین یا مخالف یا طرفدار تغییر خواهید بود. این 5 دسته اسمش مشخص هست که چیا؟ توضیح داره. لیبل نداره به قول معروف، ولی توضیح داره. اسم خاصی نداره که مثلا اصلاح طلبی، اصولگرایی یا برنده. اسم خاصی نداره، اما خوشا توضیحش رو زیرش میتونین ببینین که به شما به کدوم یکی از این دسته‌ها بیشتر نزدیک. حالا اصلا مثلا من بخوام برم شرکت بکنم ببینم به کدوم طیف نزدیکترم چیکار باید بکنم؟ iransanj.org که میتونین برین، شما میتونین از طریق سوشال میدیایی که حالا احتمالاً اینترنشنال معرفی میکنه برین عضو بشین، یعنی برین در iransanj شرکت کنین. از طریق وبسایت شما فکر کنم تو اونجوری که من یادمه قرار بود که یه لینکی بذارن که بتونن افرادی که میخوان شرکت کنن شرکت کنن. حتما اطلاع رسانی میشه. اما یه نکته خیلی کوچیک که شما چطور این سوالها رو انتخاب میکنی؟ ببین، ما سوالا رو انتخاب کردیم. ما یک نظرسنجی رپرزنتیتیو با 1890 تا نمونه داشتیم و این سوالها رو با اون نمونه رپرزنتیتیو، نمونه نمایامون در کل جامعه ایران جوابشو به دست آوردیم. بر اساس اون پاسخ‌ها بوده که این کلاسترها رو، این خوشبندی‌ها رو انجام دادیم، افراد به خوش‌های مختلف تقسیم کردیم. بر اساس جواب‌هایی که هم دیگه نزدیک هستن 5 تا خوشه تقسیم شدن و بر اون اساس بوده که ما این پلتفرم رو تهیه کردیم. یعنی اون نظرسنجی بوده، این یه پلتفرمیه که شما دمای فکری خودتون رو می‌تونید ازش مورد دمای فکر سیاسی خودتون. ممنون از تو آرش غفوری، تحلیلگر سیاسی، اینجا همراه ما. مردان مسلحی که در افغانستان با گلوله و یا بمب به سراغ غیر نظامیان می روند. گاهی به سراغ نوزادان در زایشگاه می روند و گاهی هم دانش آموزان دختر در مدرسه. در تازه ترین سلسله حملات مردان مسلح در هرات این بار به سراغ کارمندان یک شرکت پاکسازی مین رفتند. حمله‌ای که 10 کشته و دست کم 14 زخمی بر جای گذاشته. با خروج تدریجی نیروهای ناتو و آمریکایی‌ها از افغانستان، حالا گویی این کشور بر لبه تیغ حرکت می‌کند. مردم نگرانند و سازمان ملل هشدار داده که با تکثیر گروه‌های مسلح میزان حملات به غیر نظامیان افزایش پیدا می‌کند. مریم رحمتی گزارش می‌دهد. دشت برجی، منطقه‌ای در غرب کابل با جمعیتی نزدیک به 1.5 میلیون نفر و غالباً هزاره نشین. قومی که بر اساس تخمین‌ها بین 22 تا 30 درصد جمعیت افغانستان را تشکیل می‌دهند، اما بر اساس آمار بسیار بیشتر از سایر گروه‌های جمعیتی افغانستان در معرض حملات انتحاری بودند. حملاتی که از جمله در دشت برچی کابل مراکز آموزشی، بیمارستان‌ها و سالن‌های ورزشی را هدف گرفته است. در 5 سال گذشته بر اساس آمار رسمی در نتیجه دست کم 25 حمله به هزاره‌ها، اکثرا در غرب پایتخت، حداقل 778 غیر نظامی کشته و بیش از 1700 نفر زخمی شدند. از آن جمله در سال 2017 نزدیک به 190 نفر در 2 حمله جداگانه به یک مسجد و یک مرکز فرهنگی کشته شدند. یک سال بعد 2 حمله دیگر جان بیش از 220 نفر را گرفت. سال گذشته نیز حملاتی دیگر 54 نفر را به کشتن داد. در تازه ترین حمله به مدرسه سیدالشهدا بیش از 80 نفر کشته و نزدیک به 150 نفر زخمی شدند. همگی دختران دانش آموز. کودکانی که از همان لحظه نخست تولد هم ممکن است هدف حملات انتحاری قرار گیرند. در یکی از حملات سال 2020، جان باختن 24 مادر و نوزاد نتیجه حمله‌ای به یک زایشگاه در منطقه برچی.
نسل کشی که این روزها این ایام در افغانستان اتفاق میفته و گروه قومی خاصی را آماج حمله قرار داده، به هیچ تردیدی به عنوان یک قضیه نسل کشی باید شمرده شود. نگرانی زندگی مردم در این منطقه را به مرگ پیوند زده است. مردم بسیار به انگیزه شدن، رویایشون باورایشون شکسته شدن، بسیار خسته هستن مردم، دیگه استراب یست، ناامیدی سراغشان آمدن. مرگی که به گفته برخی از مردم نتیجه کمکاری و بیتوجهی مقامات دولتی به امنیت مردم است و به گفته حکومت نتیجه افراطی گرایی طالبان و داعش. اگر ما خب بگیم کشورهای همسایه دست داره، خب پس اینجا حکومت چی کار هست؟ لاخل نمیتونه یک 4 تا مکتب تامین امنیت بکنه؟ زمان که استخبارات خبر میشه که خب اینجا یک مشکل است، قرار است که حمله انتحاری شود، چرا مثلا چک پوینت ها جدی تر نمیشه؟ چرا دقیق تر کار نمیکنن؟ برخی مورخین میگویند هزاره ها از ساکنان اصلی افغانستان هستند و حداقل بیش از 2500 سال است در این خاک زندگی کرده اند و در این مدت بارها هدف حملات مرگبار، انکار و سرکوب بوده اند. این روزها گویی تاریخ تکرار می شود. تاریخ کشتار یک ملت. مریم رحمتی، ایران اینترنشنال. طارق آریان سخنگوی وزارت داخلی افغانستان از کابل همراه ما شدند. خوش اومدیم به برنامه امروز. آقای آریان، این حملاتی که انجام میشه، سلسله حملاتی که پشت سر هم ما شاهد هستیم، از زایشگاه، از مدرسه و الان هم مامورین خونسا کردن مین، واقعا چه گروهایی پشت سر اونها هستن؟ واقعا فقط طالبان یا شاهد هستیم که در افغانستان گروهای افراطی دیگه ای هم دارن تکثیر میشن؟ سلام به شما. عملاتی که در افغانستان انجام میشه علیه مردم افغانستان در این چتر کلان، این حملات را طالبا فراهم میکنن. نمونای بارزی که در این قسمت وجود داره، طالبا عاملین این رویدادها، تعداد از این رویدادها بازداشت شدن و محاکم افغانستان حکم جزایی سرشان صادر کردن. هر گروه دیگه که در افغانستان فعال است زیر چتر طالبان فعالیت میکنه و در تبانی با طالبان فعال است. امروز شما در گزارشتان یاد کردین در بغلان مرکزی شب گذشته افراد که اینا در سایه طالبان بودن آمدن مردم با گلوله بستن و کارمندان یک نهاد ماین روبی را هدف قرار دادن. این میرسانه که طالبا مسئول جنایات هستند و ولو که اینا مسئولیت بپذیرن یا نپذیرن، زیر سایهشان، زیر سایه نفوذشان حملات جنایتکارانه انجام میشه و این نشان دهنده است که مانند رویدادهای گذشته طالبا مسئولیت و مسئولیت جنایات را دارند. آقای آریان، مردم افغانستان نگرانن، حق هم دارن. خب نگران اوج گرفتن خشونت ها هستن، نیروهای ناتو و آمریکایی ها هم دارن خارج میشن از خاک افغانستان. فکر میکنید واقعا آینده افغانستان داره به چه سمتی حرکت میکنه و چرا دولت افغانستان نمیتونه این شرایط رو کنترل بکنه؟ ببینید، من یک وضاحت در مورد حملات که در ساحات دشت برچی و حوزه های ششم و سیزدهم کابل صورت گرفته، یک وضاحت بتوم که مشکل در این ساحات مشکل نظامی نیست که ما نیروها را افزایش بخشیم. یک بخش خلایی که موجود است به اساس ارزیابی های امنیتی ما خلای اطلاعاتی است. در این پر کردن خلا، در این حال که ما تمرکز سر حضور فیزیکی نیروهای امنیتی داریم، در طرح تازه بس پر کردن خلای اطلاعاتی و استخباراتی بخش کلان این خلا را میتونه مرفوع بسازه در یک هماهنگی نزدیک با مردمای منطقه که در تامین امنیت و در اطلاع دهی به نیروهای امنیتی مشارکت پیدا بکنن و ما بتانیم عوامل نفوذی که
از طرف دشمن است، تروریست هاست که اونا تعدادشان زیاد نمی باشه، گروه کوچک هستند که دست به عملات مشابه می زنن، یا را ما شناسایی کنیم و بازداشت کنیم و یا سرکوبشان کنیم. اما در بعد آینده افغانستان یک بخش مذاکرات است که روشنایی در بحث مذاکرات صلح هست، امید مردم افغانستان به بحث مذاکرات صلح هست که طالبان تا حال چراغ سبز برای تداوم مذاکرات نشان ندادن، اما آنچه که اصل نیت از طرف مردم حکومت افغانستان است در عرصه امیدواری ها وجود داره. و در بود جنگ ما در این حال که در بحث مذاکرات صلح روان است، ما آمادگی کامل داریم که تحرکاتی که دشمنان مردم افغانستان و طالبان انجام میتن و ویژه در نقاط استراتژیک که مسیر شاهراه است، ولایات استراتژیک و ولسوالی های استراتژیک است، ما برشان پاسخ سنگین بتیم و در این مرحله طالبا باید به حسن نیت مردم افغانستان و حکومت افغانستان و جامعه جهانی که صلح میخواهند و آتش بس و کاهش خشونت لبک بگویند و خشونت ها را کاهش ببخشند، اما ما چراغ سبز از طرف طالبا برای کاهش خشونت ها و آتش بس نمیبینیم. ممنونم از شما. طارق آریان، سخنگوی وزارت داخلی افغانستان از کابل. نگاهی کنیم به چند خبر کوتاه از جهان. تعداد مسافرانی که برای دریافت واکسن کرونا از پاراگوئه به آمریکا سفر می‌کنند در ماه گذشته میلادی رکورد زد. اداره مهاجرت اعلام کرده در حدود 70,000 نفر در طول یک ماه از پاراگوئه خود را به آمریکا رساندند که به طور رایگان در برابر کرونا واکسینه شوند. ریزش ناگهانی آوار یک ساختمان 5 طبقه در حال تخریب در کره جنوبی منجر به کشته شدن 4 نفر شد. پیش از سقوط آوار کارگران ساختمان تخلیه شده بودند و ریزش آوار بر روی اتوبوسی که در خیابان در حال حرکت بود باعث کشته و زخمی شدن مسافران شد. یک خبر خوب برای علاقمندان به گردشگری. فرانسه اعلام کرده که درهای خود را به روی مسافران از سراسر جهان باز کرده، البته به دو شرط. اول اینکه واکسن کرونا زده باشند و دوم اینکه تست کرونایی منفی داشته باشند. از امروز سفر اروپایی ها هم بدون تست کرونا، البته به شرطی که واکسن زده باشند، به فرانسه آزاد شده. در کولومبیا تظاهر کنندگان در مقابل استادیوم محل بازی کولومبیا و آرژانتین تجمع کردند و با پلیس درگیر شدند. معترضان میگویند برگزاری این مسابقه نشان دهنده بی‌تفاوتی دولت به مشکلات مردم است. در اعتراضاتی که از یک ماه پیش در کولومبیا آغاز شده، 58 نفر کشته و صدها نفر دیگر بازداشت شدند. بعد از 2 سال وقفه، سران 7 کشور صنعتی روز جمعه زیر یک سقف جمع می شوند. این بار جنوب غربی انگلستان میزبان سیاستمداران کشورهای ثروتمندی است که تحت تدابیر شدید امنیتی می خواهند خود را برای آینده آماده کنند. این کشورها می گویند آماده اند تا برای بحرانهای مهم جهانی راه حل پیدا کنند. بحرانهایی مانند بیماری کووید 19، تغییرات آب و هوایی و کم کردن از ثروت ثروتمندان با گرفتن مالیات بیشتر. شهره جولانی گزارش می ده. سواحل کورنوال در جنوب غربی انگلستان میزبان نشست رهبران کشورهای گروه 7 است. نخستین گرد همایی حضوری در 2 سال اخیر که در روزهای آفتابی آرام خرداد در این منطقه خیره کننده برگزار می شود. زیر سایه تدابیر شدید امنیتی پلیس. تعداد زیادی مامور پلیس برای تامین امنیت این مراسم در اینجا هستند. این بزرگترین عملیات پلیس منطقه کورنوال است و بزرگترین رویداد سال 2021 است. مراسمی در این حد در دوره کووید برگزار نشده. در حالی که رهبران 7 کشور صنعتی در راه سفر به بریتانیا هستند، کمی پیش از آن 7 وزیر دارایی در پایتخت بریتانیا دستور کار را تعیین کردند. در دیداری حضوری به میزبانی ریشی سوناک، وزیر دارایی بریتانیا.
حمایت از کشورهای آسیب‌پذیر در مبارزه با کووید، مبارزه با تغییرات اقلیمی و گرفتن مالیات از شرکت‌های بزرگ چند ملیتی. سال گذشته و زیر سایه مرگبار کووید 19، جهان فاصله بین فقیر و ثروتمند و تبعیض را در بعد دیگری تجربه کرد. بعد پایان دادن به همه‌گیری کووید، بعد از دور از دسترس. آنطور که سازمان یونایتد، سازمانی شامل گروه‌های مختلف خیریه و پزشکی می‌گوید. برای مبارزه با کووید به ابزار نیاز داریم. از واکسن گرفته تا دارو و اکسیژن. اینها آمار مرگ رو تا 40% کمتر میکنه. اما مهمتر از اون نیاز جدی به تحقیقات زیربنایی و توسعه ظرفیت هاست. در آستانه این نشست، صد رئیس جمهور و نخست وزیر و وزیر خارجه سابق کشورها از کشورهای عضو گروه 7 خواستند هزینه واکسیناسیون جهانی را پرداخت کنند. برای جلوگیری از جهش ویروس کرونا و تهدید دوباره جهان. اما در جمع سران 7 کشور صنعتی، این نخستین سفر خارجی جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا از آغاز ریاست جمهوریش حدود 6 ماه پیش است. او در ابتدای سفری 8 روزه چهارشنبه وارد بریتانیا می شود و روز بعد با بوریس جانسون نخست وزیر و ملکه بریتانیا هم دیدار می کند. این سفر آزمایش مهمی برای سیاست خارجی او و وعده بازگشت آمریکا به صحنه سیاست جهانی است. او همچنین گفته به چین و روسیه نشان خواهد داد که اتحاد اروپا و آمریکا محکم و استوار است. قرار است در پایان نشست گروه 7 جو بایدن در ژنو با ولادیمیر پوتین همتای روسیه‌اش دیدار کند. انتظارات فوق‌العاده یا توهمی در مورد دیدار آنها وجود ندارد، اما دیدار رهبران دو کشور بزرگ و قدرت هسته‌ای بدون شک در نفس خودش مهم است. اما این نشست تنها برای سیاستمداران و تصمیم گیرندگان نیست. معترضان و نمایندگان گروه‌های مدنی از فعالان حقوق زنان تا محیط زیست اینجا جمع می‌شوند تا این رهبران را مورد خطاب قرار دهند و وعده‌هایشان را به چالش بگیرند. وعده‌های قدرتمندان برای ایجاد دنیایی بهتر. شهره جولانی، ایران اینترنشنال. همراه میشیم با امید معماریان، روزنامه‌نگار از نیویورک. خوش اومدیم به برنامه امروز آقای معماریان. آقای بایدن سفر مهمی دارن به اروپا، به بریتانیا، برای بار اولی که دارن میان، با خیلی از مقامات دیدار میکنن، آقای پوتین رو قراره ببینن. فکر میکنیم واقعا آمریکا داره تلاش میکنه به اون تعهدات بین‌المللی که آقای ترامپ ازشون خارج شده بود برگرده به مرور؟ کاملا همینطور است. این در واقع هدف اول سفر آقای بایدن به اروپا این هستش که اون خصومتی که در 4 سال دوران آقای ترامپ بین آمریکا و اروپا وجود داشت رو اون رو از بین ببره و متحدان خودش رو در واقع متقاعد بکنه و همراه کنه که در واقع برمیگرده به همه اون پیمان‌ها و اهدامه‌ها و به هر روابط خوبی که قبلا داشتن و اون یک در واقع یک دستاندازی بودش که در واقع مرتفع شده. برای من این اولین هدف آقای بایدن هستش که این هماهنگی رو ایجاد بکنه و یک تون جدیدی، یک صدای جدید رو از آمریکا برای اروپا به هر مقام بیاره. مسئله دومی که برای آقای بایدن خیلی مهم هست، در واقع در موقعیتی هستش که باید با در موردش با اروپا هماهنگی بکنه، مسئله روسیه هست که به نوعی به دلیل کارهایی که انجام میده برای امنیت اروپا و همچنین برای امنیت آمریکا خطرناک هست و در این زمینه به هر حال نیازمند هماهنگی‌های مختلفی در حوزه‌های مختلف هستن. مسئله آخر مسئله چین هست که هم از نظر نظامی، هم از نظر ایدئولوژی و هم از نظر سیاسی به هر حال یک قدرت خیلی بزرگی هست. هرچند که تهدیداتی که چین به هر حال اعمال می‌کنه تهدید بلندمدت‌تری هست، ولی مسئله‌ای هستش که از چشم آمریکایی‌ها و اروپایی‌ها دور نمونده و مسئله‌ای هستش که بازم نیاز داره به این که اگر قرار هستش که تصمیماتی اتخاذ بشه به صورت یک بلوک جامع و متحد در واقع این اتفاق بیفته، که این موضوع دیگه‌ای هستش که در این سفر مطرح خواهد شد. ولی به نظر من خیلی از چشم‌ها به سمت دیدار آقای پوتین و آقای بایدن خواهد بود با توجه به مسئله‌ای که آقای بایدن قبل از سفر مطرح کرده. ممنونم از شما امید معماریان، روزنامه‌نگار از نیویورک. مادرانی که 26 سال به دنبال دادخواهی خون عزیزانشان بودند، بالاخره حکم محکومیت راتکو میلادیچ را شنیدند. فرمانده سابق ارتش سرب که به قصاب بوسنی معروف است و به جرم کشتار 8000 غیر نظامی در دادگاه لاهه به حبس ابد محکوم شده. 8000 مرد و پسر جوان مسلمانی که در طول 3 سال جنگ بالکان از خانواده‌هایشان جدا شدند و به قتل رسیدند.
بزرگترین نسل کشی در اروپا پس از هولوکاست. یوسف عباس‌زاده گزارش میده با این توضیح که برخی از تصاویر ممکنه آزاردهنده باشه. قصاب بوسنی با نگرانی در حال شنیدن رأی محکومیتش در دادگاه لاهه و تایید حکم حبس ابد برای رادکو ملادیچ. همزمان در آرامگاه 8000 غیر نظامی بوسنیایی که به دستور او کشته شدند، مادران قربانیان نشست دادگاه را از تلویزیون دیدند و اشکهایی که پس از 26 سال هنوز جاریند. این زن میگوید خدا را شکر قاتل همسر، پسر، برادر و عمویم به سزای اعمالش رسید. اما رأی دادگاه همه را راضی نکرد. محکومیت ملادیچ درمان همه دردهای ما نیست. ملادیچ فرمان قتل عام رو صادر کرد، اما کسانی که کشتار رو انجام دادن هنوز آزادن. ما میخوایم کارزانمون رو برای اجرای عدالت تشدید کنیم. اما نقش قصاب بوسنی در جنگ 3 ساله بالکان در دهه 90 میلادی چه بود؟ رادکو ملادیچ دستور داد هزاران مرد و پسر مسلمان شهر سبرنیتسای بوسنی را از همسران و مادرانشان جدا کنند. آنان را با بالگرد یا اتوبوس به قتلگاه بردند و مردانی که گریختند را نیز در خیابانها این چنین کشتند. این قتل عام به بزرگترین نسل کشی پس از هولوکاست در اروپا مشهور شد. بعد از پایان جنگ ملادیچ فرار کرد تا اینکه پس از 10 سال زندگی مخفیانه در صربستان بالاخره بازداشت شد. 4 سال پیش حکم حبس ابدش صادر شد ولی اجرای آن به دلیل درخواست تجدید نظر به تعویق افتاد، تا اینکه این هفته حکمش با رأی 5 قاضی در دادگاه لاهه تایید شد. نتیجه رضایت بخش برای گروه دادستانهایی که 15 قرن روی این پرونده کار کردند. ملادیچ هزاران غیر نظامی را تنها به دلیل قومیت و مذهبشان شکنجه داد، به زنان تجاوز کرد و مردان را کشت. او در میان بدنامترین جنایتکاران تاریخ معاصر قرار گرفت. سرنوشتی که شاید کمی از آلام بازماندگان قربانیان قصاوت‌های ملادیچ را التیام بخشد. حالا قصاب بوسنی 78 ساله همه عمرش را پشت میله‌ها خواهد ماند. اما میراث جنایاتش در این آرامگاه در بوسنی برای نسل‌ها محسوس و ملموس خواهد ماند. یوسف عباس‌زاده، ایران اینترنشنال. مدتی است که استفاده از اسکوترهای برقی در جاده ها و شهرهای بسیاری از کشورهای جهان رایج شده. وسیله نقلیه سبک و به نسبت ارزان. اما راندن این وسیله شخصی در خیابانهای لندن همچنان غیرقانونی محسوب میشه. حالا شهرداری لندن در دوره 1 ساله و آزمایشی و در مناطق محدودی امکان کرایه اسکوتر برقی رو برای شهروندان فراهم کرده. قدمی که از طرف دوستداران محیط زیست با استقبال شدید مواجه شده. سارا تهرانیان گزارش میده. اسکوتر برقی، وسیله نقلیه شخصی که میتونه خطرهای اینچنینی در شهرهای شلوغ به وجود بیاره. از سرعت غیر مجاز تا دو ترک سوار شدن و رها کردن اسکوترها در هر گوشه و کنار. حالا پس از سالها کشمکش بین طرفداران اسکوتر برقی و مخالفان اون، لندن به جمع شهرهای بزرگ اروپایی مثل پاریس، برلین و روم پیوست و در طرحی آزمایشی و در مناطقی محدود به اسکوتر برقی برای کرایه چراغ سبز داد. دولت بریتانیا سعی داره با ارائه چنین خدماتی شهروندانش رو تشویق کنه که ماشیناشون رو خونه بذارن و به جاش از این وسیله نقلیه نسبتاً آسون و ارزون قیمت استفاده کنن. اما حفظ ایمنی اولویت اول در ارائه چنین خدماتیه. داشتن حداقل 18 سال سن و دارا بودن گواهی نامه رانندگی کامل یا موقت و البته تکمیل یک تست آنلاین پیش از اولین کرایه، راه حل شهرداری لندن برای اطمینان از آگاهی شهروندان در روندن کم خطر اسکوترهای برقیه.
سرعت این اسکوترهای برقی کرایه‌ای در لندن 20 کیلومتر در ساعته که تقریبا 5 کیلومتر کمتر از اسکوترهای شخصی و اسکوترهای شهرهای دیگه دنیاست. با اینکه روندن اسکوتر برقی شخصی همچنان در لندن غیرقانونیه، اما آیا این طرح کرایه‌ای یک ساله آغاز دردسری تازه برای لندنی هاست یا جایگزینی سبز برای سفرهای درون شهری؟ استفاده از اسکوتر برقی خیلی بهتر از خودروهاست که بنزین می‌سوزونن. این روزا همه چی داره برقی میشه. پس چرا ما از این قافله عقب بمونیم؟ با توجه به اینکه نصف جمعیت جهان در شهرها زندگی می‌کنند و نیاز به حمل و نقل سریع، ارزان و سبز در حال افزایشه، تخمین زده شده تعداد کاربران این وسیله در جهان تا 3 سال دیگه بیش از 4 برابر میشه. فروش اسکوتر برقی نه تنها برای خرده فروش ها، بلکه برای تولید کننده ها هم رشد فزاینده ای داشته. همه گیری کرونا عامل مهمی تو این رشد بود. مردم میخوان تو سفرهای شهری فاصله اجتماعی رو رعایت کنن و اسکوتر و دوچرخه‌های برقی بهترین وسیله ها برای این منظور هستن. بازار اسکوتر برقی اخیراً 20 بیلیون دلار ارزش گذاری شده و تخمین زده شده این ارزش در 10 سال آینده 2 برابر بشه. درسی که از دوران همه‌گیری گرفتیم اینه که اگر بخوایم میتونیم سبک زندگیمونو عوض کنیم و زندگی سبزتری داشته باشیم. سارا تهرانیان، ایران اینترنشنال. اگر از بینندگان پراپا قرص امروز هستید، باید بگم که فردا برنامه نخواهیم داشت، چرا که اولین قسمت از برنامه تریبون با نادر سلطانپور از ساعت 21 به وقت ایران به روی آنتن میره. برنامه با حضور مهمانان متنوع و موضوع انتخابات آینده. شما هم میتونید به شکل فعال در این برنامه شرکت کنید. همزمان با پخش زنده برنامه از تلویزیون، شما میتونید به اتاق ایران اینترنشنال در کلاب هاوس ملحق شید و در اونجا این امکان رو خواهید داشت که به نوبت پشت تریبون قرار بگیرید و نظرات و یا پرسش هاتون رو با مهمانان برنامه به شکل زنده مطرح کنید. پرسش شما با صدای خود شما. ممنون از همراهیتون. تا جمعه ساعت 22 وقت خوش.